سلام به تمام دوستا. امید که خوب خوش جور و تیار باشید. از درس‌های قبلی استفاده کامل رو برده باشید. از لحظات زندگیتان هم استفاده خوب کرده باشید و دیگه جور و تیار باشید. درس جدید درباره چیزهایی است که برای مقایسه دو چیز استفاده میشه. لو کمپاراتیف دقیقا نمیدونم در دستور زبان فارسی معنیش چیسته، اما در فرانسوی برای مقایسه دو چیز یا دو گروه از چیز استفاده میشه. در زبان فرانسوی سه رقم کمپاراتیف وجود داره. کمپاراتیف دو سوپریوریته، برای که بخوای بالا بودن یا بیشتر بودن یک چیز را ذکر کنی از پلوس که استفاده میشه. پلوس جای خالی که. برای کمپاراتیف دانفریوریته یعنی برای کمتر بودن چیزی یا پایین بودن چیزی از موان که استفاده میشه. موان جای خالی که. و کمپاراتیف دگالیته یعنی مساوی بودن دو چیز را میخواهی بگویی از اوسی که استفاده میشه. داخلی چند تا مثال با استفاده از صفت، با استفاده از چند تا صفت، ادجکتیف یعنی صفت، با استفاده از چند تا صفت میبینیم داخل چند تا مثال که چه رقم اینا رو میتونی استفاده کنی. مثال اول، Carole est plus grande que Sophie. Carole est plus grande que Sophie. یعنی کارول کلانتر است از صوفی. گراند میبینید در مابین پلوس و که گذاشته شده. گراند یک ادجکتیف است و در مابین پلوس و که گذاشته شده. کارول est plus grande que Sophie. یک مثال دیگه با استفاده از moins که این دفعه. Sophie est moins grande que Carole. Sophie est moins grande que Carole. یعنی صوفی از کارول کوچکتر است. et moins grande یعنی کمتر کلان است. moins grande یعنی کمتر کلان است. معنیش همون کوچک است دیگه. Sophie est moins grande que Carole. یک جمله دیگه این دفعه با استفاده از aussi que. Carole est aussi grande que son frère. Carole est aussi grande que son frère. یعنی کارول به اندازه برادرش کلانیشان یک اندازه است، مساوی هستند. Carole est aussi grande que son frère. چند تا مثال دیگر را با استفاده از ادورب این دفعه میبینیم. ادورب یعنی قید، در زبان فارسی میشه قید. جمله اول، Pierre travaille plus rapidement que Paul. Pierre travaille plus rapidement que Paul. یعنی پیر کار میکند با سرعت بیشتر از پول کده. Pierre travaille plus rapidement que Paul. Rapidement یعنی با سرعت. Pierre travaille plus rapidement que Paul. Rapidement یعنی با سرعت. یا یک قید است، یک ادورب است. چی صفت باشه چی ادورب باشه همیشه در مابین plus que, moins que یا aussi que قرار میگیره. Pierre travaille plus rapidement que Paul. یک مثال دیگه، Paul travaille moins rapidement que Pierre. Paul travaille moins rapidement que Pierre. یعنی پول کار میکنه کمتر تیز نسبت به پیر. moins rapidement یعنی با سرعت کمتر. Paul travaille moins rapidement que Pierre. یک مثال دیگه، Pierre travaille aussi rapidement que sa sœur. Pierre travaille aussi rapidement que sa sœur. یعنی پیر کار میکنه اون موقع با سرعت، اون موقع سریع که خواهرش. Que sa sœur. Pierre travaille aussi rapidement que sa sœur. Aussi rapidement que sa sœur یعنی اون موقع سریع که خواهرش. والا این چند تا مثال بود با استفاده از ادجکتیف صفت و با استفاده از ادورب که هر دویشان مثل هم هستن، در مابین پلوس که، موان که و اوسی که قرار میگیره. حالی میبینیم
با استفاده از ورب و با استفاده از نام همیشه برای مقایسه کردن اندازه دو چیز استفاده میشه. مثلا با یک ورب نیکول لی پلوس که ژن. نیکول لی پلوس که ژن یعنی نیکول میخواند بیشتر از ژن. نیکول لی پلوس که ژن. اینجا میبینی ورب قبل از پلوس که گذاشته شده. نیکول لی پلوس که ژن. یا یک مثال دیگه، ژن لی موان که نیکول. ژن لی موان که نیکول. اینجا ورب قبلش گذاشته شده. ژن لی موان که نیکول یعنی ژن میخواند کمتر از نیکول. یک مثال دیگه، نیکول لی اوتان که سا سور. نیکول لی اوتان که سا سور یعنی نیکول میخواند اونمو قدر که خواهرش. اوتان که. اوتان که یعنی اونمو قدر. اونمو قدر که خواهرش. نیکول لی اوتان که سا سور. یک چیزی را در رابطه با جمله اول نیکول لی پلوس که ژن، داخل از این جمله پلوس امروز هم که میبینید اس تلفظ میشه. نیکول لی پلوس که ژن. اما در مثال های قبلی دیدیم که هیچ وقت اس تلفظ نمیشد. داخل اینجی اس تلفظ میشه. بنابراین یادتون باشه همیشه وقتی که با یک ورب میخواین پلوس که استفاده کنین، پلوس که پشت سر هم که میایه اس همیشه تلفظ میشه. نیکول لی پلوس که ژن. چند تا مثال با استفاده از یک نام این دفعه. Laurent a plus de livres que Julien. Laurent a plus de livres que Julien. اینجا ما هم که دیدین اس پلوس تلفظ میشه. plus de. Laurent a plus de livres que Julien. یعنی لوران دارد کتاب های بیشتری نسبت به جولیان. Laurent a plus de livres que Julien. Laurent a plus de livres que Julien. یک مثال دیگه، Julien a moins de livres que Laurent. Julien اونم جمله قبلی است اما با استفاده از moins. Julien a moins de livres que Laurent. یعنی Julien کتابای کمتری داره نسبت به Laurent. یا Laurent a autant de livres que Philippe. Laurent a autant de livres que Philippe. یعنی Laurent اونمو قدر کتاب داره که فیلیپ داره. Laurent a autant de livres. Autant de livres یعنی اونمو قدر کتاب که فیلیپ. Laurent a autant de livres que Philippe. Plus 2, moins 2, autant 2. با استفاده از یک نام همیشه 2 میمانیم. Plus 2, moins 2, autant 2. یک نکته. یک دو تا مثال دیگر رو میبینیم که این کمپاراتیف ها استفاده میشه اما یک کم ذره متفاوت. Pourquoi در مثال اول Pourquoi parles-tu aussi fort? Pourquoi parles-tu aussi fort? یعنی چرا تو صحبت میکنی اینقدر بلند؟ Aussi fort. Pourquoi parles-tu aussi fort? به اینجا aussi fort معنایش اینه میرخم میشه چرا اینقدر بلند صحبت میکنی؟ اینقدر بلند. Aussi fort. Pourquoi parles-tu aussi fort? یک مثال دیگه Il ne faut pas faire autant de fautes. Il ne faut pas faire autant de fautes. Il ne faut pas یعنی نباید faire autant de fautes. یعنی این همه اشتباه کنی. Il ne faut pas faire autant de fautes. یعنی نباید این همه اشتباه کنی. Autant de fautes یعنی اینقدر. مثل aussi در مثال قبلی autant de fautes اما معنا رو میده. Il ne faut pas faire autant de fautes. یعنی نباید این همه اشتباه کنیم. Il ne faut pas faire autant de fautes. و بعضی وقتا برای مقایسه دو چیز از واژه comme استفاده میکنن. comme یعنی مثل. یک مثال Il est têtu comme son père. Il est têtu comme son père. یعنی او لجباز است مثل پدرش. Il est têtu. Têtu یعنی لجباز. Il est têtu comme son père.
يعني او لجباز است مثل پدرش. comme son père يعني مثل پدرش. یک مثال دیگه elle est belle comme le jour. elle est belle comme le jour یعنی او زیباست مثل روزوری. elle est belle comme le jour. ده زبان فرانسوی این اصطلاح استفاده میشه belle comme le jour یعنی زیبا مثل روز. elle est belle comme le jour. Voilà. این بود درس درباره کمپاراتیف. امید که چیزایی رو یاد گرفته باشید. سوالی چیزی دارید قسمت کامنتر برای شماست. N'hésitez pas, posez vos questions, je vous répondrai. J'espère que ce cours vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à lâcher, à appuyer sur le bouton j'aime, partagez-le avec vos amis pour qu'eux aussi puissent en profiter. Voilà. Une autre chose, dans les cours suivants, j'essaierai de plus parler français pour que vos oreilles puissent s'habituer aussi. Si jamais vous ne comprenez pas, vous pouvez me le dire dans les commentaires si c'est une bonne idée de parler plus français ou parler en farsi. C'est vous qui décidez. De toute façon, ces cours sont faits pour vous, pour que vous appreniez des choses. Si ça vous aide que je parle plus français, vous me le dites dans les commentaires. J'essaierai de faire ça. Voilà, voilà. N'oubliez pas, restez unique, restez curieux. Et puis, je vous dis à la prochaine. Ciao, ciao. از دوست به یادگار دردی دارم. از دوست به یادگار دردی دارم. کان درد به 100,000 درمان ندهم. کان درد به 100,000 درمان ندهم.